با سلام خدمت دوستان و همکاران ایمنی پرتونگاری صنعتی و پرتونگاران عزیز. خیرالله‌پور هستم، مؤلف کتاب ایمنی در پرتونگاری صنعتی که این کتاب رو در قالب 12 جلسه آموزشی خدمتون ارائه میدم. تصمیم به این گرفتم قبل از اینکه این جلسات رو شروع کنیم یک مقدمه در مورد مشکلات پرتونگاری که برای نفرات ایمنی پرتونگاری و پرتونگاران پیش میاد داشته باشیم. اقدامات ضروری جهت رفع مشکلات کاری توسط نفرات ایمنی پرتونگاری صنعتی و پرتونگاران. از اقدامات ضروری جهت رفع مشکلات کاری توسط نفرات ایمنی پرتونگاری، کارفرما، نظارت و پیمانکاران شروع می‌کنیم. نحوه استخدام نفر ایمنی پرتونگاری، این نظر شخصی من هستش و جایی ننوشته و نظر شخصی مؤلف هست. به نظر من اگر نفر ایمنی پرتونگاری صنعتی درست استفاده بشه، از نفر با تجربه استفاده بشه، 80% تا 90% مسائل ریشه‌ای حل میشه. به این طریق که اگر شما یک کارشناس با مدرک مرتبط تحصیلی رو بیارین اما تجربه نداشته باشه یا پروژه اولش باشه تا بیاد با بالا پایین کار، به قول خودمون با چم و خم کار آشنا بشه تا دستش بیاد زمانی و طول میکشه. اما شما وقتی که یک نفر با تجربه رو میارین، ایشون مطمئناً دوره‌های حفاظت در برابر اشعه مقدماتی رو گذرونده، چون پرتونگار بوده و کار با دوربین، تجهیزات جانبی، کارهای در ارتفاع، آندرگراند و دوزیمتری رو کاملا بلده و فقط میمونه چند تا بحث کوچیک ایمنی که اونم قابل حله. در هر سایتی، هر کارگاهی، سوپروایزر کار در ارتفاع و فضای بسته و باقی مسائل ایمنی وجود داره که از دوستان اگر بخوان تو 1 ساعت 2 ساعت اونها رو هم بهش یاد میدن، باهاش همکاری میکنن. پس استفاده از نفر ایمنی پرتونگاری، من این رو از دوستان کارفرما میخوام یا پیمانکاران که از نفرات ایمنی پرتونگاری که در اولویت پرتونگار با تجربه باشن و بعد مدرک مرتبط. خب، شرح وظایف نفر ایمنی پرتونگاری. ما این شرح وظایف رو در فصل 4 در جلسه 7 توضیح دادیم، وظایف و مسئولیت ها رو. اما روی سخن من با دوستان کارفرماست. الان شاید کمی ناراحت بشن از این صحبت ها، اما هر چیزی که ما اینجا میگیم دیتکت شده، دیده شده و شخص من دیدم. از دوستان کارفرما انتظار دارم، چون که شیفت های کاری این عزیزان معمولا صبح هستش و البته معمول رو میگم، امکان داره نفر مخصوص شبکاری هم داشته باشن، شیفت شب داشته باشن، اما به طور معمول دوستانی که صبح هستن، شیفت روز هستن، به صورت شیفت گردون شبها به عنوان مسئول ایمنی پرتونگاری مشغول به فعالیتن. دوستانی که در شیفت خودشون کاملا یک تخصص رو دنبال میکنن، متخصص اون کار هستن، مثلا متخصص مدیریت بحران هستن، ارزیابی ریسک، کار در ارتفاع و غیره. اما موقعی که شب میان با همون پوزیشن وارد کار میشن. از یک مقدار، البته من دارم تعداد محدودی رو میگم،
از بالا به قضیه نگاه میکنن و تنها انتظار من اینه که فقط شأن و شخصیت گروه پرتونگار رو هم در نظر بگیرن. اون چیزی رو که من دیدم و متاسفانه خیلی هم ناراحت شدم، دوست عزیزی از یکی از کارفرماها طبق چکلیستی که داشتن و سریال نامبری که در پرمیت بود به پرتونگار با تکریم و دستور صحبت کردن که یعنی لطفاً هم به کار نیاوردن، دستگاه رو بیار پایین. آروم پاشون رو دستگاه گذاشتن و پرتونگار رو گفتن سریال نامبر رو بخون تا من چک کنم. خیلی بد برخورد میکنن. یه جور مواقع ما باید اینو بدونیم که وظیفه شما کاملا تعریف شده است، وظیفه پرتونگار تعریف شده، موظفن که سریال نامبر رو چک کنن، تجهیزات رو چک کنن. اما خب پرتونگار هم شأن و شخصیت خودش رو داره. موارد دیگه هستن که سوالات عجیب غریب در مورد وسایل تجهیزات جانبی میکنن. مثلا یه دوست عزیزی خیلی تاکید داشتن که بچهای پرتونگار از جلیقه سربی استفاده کنن، از روپوش سربی استفاده کنن و متوجه نبودن که این جلیقه و روپوش قواعد پوشیدن خودشو داره و سنگینی خودشو داره، کجا به کار میره، تو حادثه به کار میره. و گفتن که آره باید استفاده کنن و 3 عامل مهمی رو که ما در نظر میگیریم، عامل فاصله، زمان و حفاظ. پرتونگاری که باید دستگاه رو شوت کنه، دستگاه روشن کنه و از موضع فرار بکنه بر اساس همون عکس مجذور فاصله که توضیح دادیم، اینو در نظر نگرفتن و گفتن که باید مثلا اینو بپوشه. ما انتظار داریم که یک مقدار وظایف نفر ایمنی پرتونگاری صنعتی مخصوصا در ادای بالا تشریح بشه و درخواست ها به جا باشه، نحوه برخورد درست باشه. اکثر موارد همچین چیزی است. ما میگیم 99% درست، اما همون 1% چون دیده شده گفتم بهتره که این شرح وظایف رو بگم، چون شرح وظایف نفر ایمنی پرتونگاری پیمانکار که بسیار مهم هستش در فصل و جلسه خودش که همون فصل 4 و جلسه 7 هستش کاملا گفته میشه. آموزش، بحث آموزشی که الان میخوایم بکنیم نه با پرتونگاره و نه با نفر ایمنی پرتونگاری صنعتی. ما بحث آموزشی که داریم اول آموزش واحد حراست و در تعامل بودن واحد حراست و نفر ایمنی پرتونگاریه. واحد حراست حتما باید یک دوره آموزشی آشنایی با پرتونگاری صنعتی رو ببینه، حالا نه اونقدر تخصصی در حد ایمنی پرتونگاری و نه اونقدر معمولی در حد نیروهای عادی. بارها دیده شده که واحد حراست در موضوعی ورود کرده که مسئولیتش با نفر ایمنی پرتونگاری هستش یا با وسیله نقلیه، موتور، ماشین با سرعت در ناحیه کنترل شده حرکت کرده و با اولین تذکر از سمت نفر ایمنی پرتونگاری ناراحت شدن، بهشون برخورده و گفتن نفرات قبلی یا کسانی غیر از پرتونگار به اینها گفتن که اگر با سرعت از اون منطقه رد بشین پرتوگیری ندارین یا نمیدونم شیر استفاده میکنم چیزیم نمیشه. امیدوارم اینا تو مسائل آموزشی حتما به واحد حراست و تعاملاتشون رو بگن. از واحد HSE پیمانکار و کارفرما همونطور که به صورت الزامی موقعی که هر شخصی وارد سایت و کارگاه بخواد بشه یه دوره عمومی رو میگذرونه، حتما به اون دوستان، حتما به اون کسانی که آلموتوربند، بوتون ریز، جوشکار، سنگزن، مکانیکال، کسانی که امکان داره بنا به نیازهای پروژه یک شیفت شبکاری رو بمونن یا مقداری از شب رو بمونن. در یک پروژه مطمئنا چندین پیمانکار کار میکنن، در منطقه کنترل شده نیستن،
فاصله زیاد استش، اما موقعی کار تعطیل میشه اون دوستان به دلایلی که در جلسات کاملا توضیح داده شده وارد منطقه میشن. این آموزش رو باید بدن به نفرات آزاد. مثلا ساعت 3 یک شب قبل کار تعطیل شده بود دوستان پرتونگار، اونا هم دیدن کسی نیست، اومدن وارد شدن، میونبر زدن برای رسیدن به اتوبوس حمل کارگران، برای رسیدن به خوابگاه یا برای اولین سرویس بهداشتی برسن اومدن و کسی نبوده. فردا شب به همین دلیل ورود کردن، در صورتی که گروه پرتونگار مشغول کار بودن. با اینکه سرپرست کارگاه و حراست به ایشون تذکر دادن و پرمیدن بوده، اما وارد منطقه میشن. این آموزش ها از واحد HSE پیمانکار و کارفرما انتظار میره که در کلاس هایی که میذارن راجع به تجهیزات فردی دارن صحبت میکنن و سایر موارد، اینو هم بگنجونن که عواقب کار کاملا شفاف سازی بشه. آشنایی با یکاها. آشنایی در یکاها در فصل 3 و جلسه 2 کمیت و یکاها در پرتونگاری صنعتی کاملا توضیح داده شده. اما گاهی اوقات آدم از همکاران ایمنی پرتونگاری پیمانکار یا کارفرما مسائلی رو میبینه که باورش سخته، خیلی هم سخته. شاید باور اوایل که خودم هم باورم نمیشد تا ندیدم. ما کسانی رو مشاهده کردیم که فرق بین میلی، میکرو و اینا رو نمیدونه. یعنی دوزیمتر رو دست گرفته، تماس گرفته که این ام چرا پایش بلنده، من باور نمی کردم. و میکروسیورت رو خونده، دیده یه مقدار 6 یا 7 بوده، تماس گرفته من دارم 6 میلی سیورت میخورم، در صورتی که میکرو بوده. این یکاها خیلی مهمه. ما در مورد کمیت صحبت نمی کنیم، اما انتظار داریم که یکاها رو دوستان بدونن. میگم اکثرا بلدن، یعنی ما بحث 99%، ما بحث اون 1% رو میکنیم. همون 1% هم باید این قضایا رو متوجه بشن که وقتی دوزیمتر قلمی رو شما دست میگیرین که متاسفانه هنوز استفاده میشه، اون دوزیمتر قلمی بر حسب رنتگن به عنوان مثال، شما فقط عقربش رو چک میکنین و اون رنتگن فرض کنین یک عددی به شما بده، باید بتونین تبدیل کنین این رنتگن رو. پس میلی سیورت، سیورت، رنتگن، میلی رنتگن و باقی ماجرا انتظار داریم که یکاها رو نفرات بلد باشن. نفر بوده که دوز تجبیهی رو نمیدونسته، بعد از یک شیفت کاری 3 روزه اومده دوزیمتر رو دست گرفته، دوز تجمیعی اون هفته رو بهش دادن و نگاه کرده و تماس گرفته که من اینقدر دوز در اون شب دریافت کردم، در صورتی که باید دستگاه رو صفر میکرد. به همین دلیله که ما چندین دستگاه رو در قسمت خودش توضیح دادیم، چندین دستگاه منوال کار کرد، وسایل داخل و بقیه. پس انتظار داریم که یکاها رو دوستان توجه کنن. اینا رو امری صحبت نمی کنیم، ما داریم فقط مشکلاتی رو که بارها دیده شده رو میگیم که نسبت به رفعش بتونیم اقدام بکنیم. عدم شناخت و نحوه صحیح کار با لوازم جانبی پرتونگاری که در فصل 7 جلسه 4 تجهیزات جانبی پرتونگاری رو کاملا مفصل، خیلی مفصل توضیح دادیم از روی شکل‌ها، نحوه کارکردشون. اما خب یک مسائلی هستن، مشکلاتی پیش میان که باعث خوابیدن کار میشن، باعث جلوگیری از ادامه کار میشن. نفر ایمنی پرتونگاری دوز فیک دریافت میکنه، بوده دوست عزیزی اومده، دستگاه حتی کالیبره نداشته، تماس گرفته که همچین دوزی رو ما داریم میخوریم در شرکت مجاور،
و از طرف شماست. دستگاه رو دیدن که مقداری که داره میده کاذبه، دستگاه کالیبره نداره. از جهتی بعضی اوقات کالیبره داره، همه چی هست، برای شرجی بودن یا ضربه‌ای که وارد شده از کالیبره خارج شده. اما همین هم باعث تنش شده، اومده گفته که ما همچین آلارمی رو داریم میشنویم، ما داریم اشعه میخوریم، چنین شماره‌ای رو داره نشون میده، چنین مقداری رو داره نشون میده، در صورتی که اگر با دستگاه پرتونگار و هشدار دهنده‌های بقیه پرتونگار رو چک کنه متوجه میشه که از کالیبره خارج شده. پس این دوز فیک نشون دادن معمولا اتفاق میفته، خیلی هم اتفاق میفته. خیلی از کارا بوده که واسه این قضیه خوابونده شده. از یه جایی هم هست که شما وسایل پرتونگاران رو چک میکنین، دستگاه روشن میشه، کالیبره داره و اما داره رقمی رو نشون میده که این نیست، این دفعه از سمت پرتونگاره. پس شما با مال خودتون و دوزیمترهای دیگه چک میکنین. باور کنین همین نکات ریز با بارها و بارها شده که یک کارو هولد کرده. بحث کلیموتورها هست. اگر ما داریم در مورد شناخت صحبت میکنیم و اتفاقاتی که به صورت مشترک باعث هولد شدن کار شده، ما اینا رو در جای کتاب گفتیم، به جای خودش اینا همه رو توضیح دادیم. اما گفتیم بیاین قبل از این که اونها رو شروع کنیم، بعضی از مشکلاتی رو که همین اول میتونیم در موردش صحبت کنیم بگیم که رفع مشکل بشه به خاطر تکرار زیادشون. کلیماتور گاهی اوقات حق با دفره چسیه، گاهی اوقات حق با نفر پرتونگاره. چرا؟ چون که یک جایی هست کارفرما اعلام میکنه، طبق قوانین اعلام میکنه که کلیماتور باید با گروه پرتونگاری باشه و باید استفاده بشه. دلایل خودش هم ذکر میکنه و کاملا هم قانونی درسته. اما یک جایی هم هست که ما در فصل تکنیک‌های پرتونگاری اینا رو میگیم که یک جایی هست که پرتونگار نمیتونه استفاده کنه از کلیماتور بنا به دلایلی، یا عدم شناخت لوازم جانبی توسط نفر ایمنی. کلیماتور رو میبینه، نمیدونه که این 1/10 نیمه کننده است. آیا اصلا این زاویه‌ای که کلیماتور داره میشه باش اون سرجوش کوچیک رو عملا زد؟ 3 اینچ زد، 4 اینچ زد، این دهانه مال اونه، فیلمو سفید نمیکنه، حال نمیندازه. خب اگر اینو بشناسه متوجه میشه که پرتونگار اگر اینو آورده بازم قابل استفاده نیست. ما گایتیوپی داشتیم که پرسی بوده، اما کلیماتوری که همراه گروه پرتونگاره سرپیچه، یعنی باید پیچی باشه قانونا. کلیماتور رو میاره اما خب استفاده نمیکنه. اینو اگر نفر ایمنی پرتونگاری بدونه مطمئنا متوجه میشه که این کلیماتور عملا قرار نیست کار کنه. پس شناخت لوازم جانبی واسه دوستان ایمنی پرتونگاری خیلی مهمه. چک کردن سرجوشا، کار در ارتفاع، فضای بسته، خطوط زیرزمینی. در فصل 19 و 20 جلسه 11 آموزش میشه. ما بحث کار در ارتفاع و فضای بسته و خطوط زیرزمینی رو میگیم. اما یه چیزی که خیلی مهمه و هیچ پرتونگار و هیچ نفر ایمنی نمیتونه بگه تا واسش اتفاق نیفتاده، چک کردن سرجوشاست. سرجوشا رو ما در پروژه اشخاصی داریم به نام لوکیشن من. این دوستان از سمت واحد QC کنترل کیفی میان سرجوشا رو تحویل سرپرست گروه پرتونگاری یا اون شخصی از پرتونگارا که کار تحویل میگیره میدن، با اگرم کار در ارتفاع باشه با سوپروایزر کار در ارتفاع ایمنی پیمانکار. اینو مد نظر قرار بدین که شب موقع تخت ریزی نیست و هر اتفاقی و هر چک کردنی که میشه باید در روز باشه. تحویل گرفتن سرجوشا در روزه و کار در شبه. معمولا 1 ساعت مانده به پایان کار این اتفاق میفته و این عمل انجام میشه. نفر ایمنی پرتونگاری شب
فقط میاد اینا رو چک میکنه موقع تحویل دادن دوباره به گروه پرتونگار که اگر در ساعات پایانی به هر دلیلی نصب تجهیزی باشه یا هر اتفاقی کسی جابجا کرده باشه، مطمئن باشه که این کار در ارتفاع همون چیزیه که نفر در روز تحویل گرفته. بارها بوده تخت ریزی تغییر کرده و متاسفانه کار در ارتفاع رو در پایین تحویل گرفتن، از روی زمین طبقه سوم مثلا تحویل گرفتن، راه چک نشده و موقعی که میرن بالا میبینن بعضی از تخت ریزی ها درست نیست یا جایی برای نشستن سورس، جایی که باید تعبیه بشه که حداقل بتونن دستگاه رو دوربین رو بالا بذارن، یا فاصله ای که گاید تیوب باید برسه به اون تجهیز یا همون پایپ در نظر گرفته نشده عملا. پس ما همچین چیزی رو داریم، چک کردن سرجوش ها. نفر ایمنی پرتونگاری باید بدونه فرق کار در ارتفاع شب و روز زیاده. میدونم این موضوع رو کاملا در جریان هستین. ما بحث کار در ارتفاع رو لزوما همونطور که توضیح دادیم در فصل و جلسه خودش، لزوما ما اون مقدمات رو نمیگیم. کار در ارتفاع برای بچهای پرتونگار یعنی نور درست، یعنی راه فرار درست. اینا رو باید بدونیم که پرتونگار وقتی دستگاه رو شوت کرد باید از محل فرار کنه، بدوه، فاصله بگیره. پس وقتی بحث کار در ارتفاع رو میکنیم همه جوانب رو باید سنجید. خیلی از کارها خوابیدن به خاطر این موضوع. بحث فضای بسته، وقتی که ما داریم میگیم تکنیکای پرتونگاری رو یک نفر ایمنی پرتونگاری باید بدونه، وقتی شما سر دوم و یک جوشو که 40 میله و 18 اینچ یا 20 اینچه و کپش هم بسته شده، وقتی شما تکنیک رو بدونین و میدونین که زمان این خیلی زیاد میشه و امکان این که پرتونگار توی این لوله بره زیاده، شما به مسئول فیزیک بهداشت یا سرپرست گروه میگین که حواستون باشه که این کار خطرناک رو انجام ندین، هرچند که وقتی دستگاه شوت میشه شما بیرون از منطقه کنترل شده هستین. اما خب باز اینا رو باید بدونین که همیشه هم پیش میاد، یعنی میشه گفت هر شب پیش میاد. خطوط زیرزمینی آندرگراند یا اسپولایی که روی زمین گذاشته شده، نفر ایمنی پرتونگاری وقتی که بدونه و اون فصلی که ما گفتیم مطالعه کرده باشه، متوجه میشه که یک مقدار فاصله باید داشته باشه اون قطعه تا زمین. پس پرتونگار مجبور میشه کار ناایمن انجام بده و زور بزنه به اون اسپولی که میشه جابجا کنه، اون قطعه‌ای که میشه جابجا کنه و کار ناایمن انجام میده و امکان داره روی پاش بخوره، امکان داره کمرش درد بگیره و غیره. پس راه فرار خیلی مهمه، نورپردازی خیلی مهمه، شناختن تکنیک ها خیلی مهم هستن. توجه به محدودیت های گروه پرتونگاری. دوستان عزیز، یک چیزی بسیار مهمه و واقعیت دردناکیه. یک پرتونگار محدودیت هایی داره که به زبون نمیتونه بیاد و ما باید حواسمون باشه که اون گروه پرتونگاری یک محدودیت هایی داره و نمیتونه بیان کنه. گاهی اوقات کار فورس، کار از سمت کارفرما یا واحد QC گفته میشه که باید مثلا امشب زده بشه، یا واحد کنترل کیفی میگه من در شب اینقدر کارو میخوام و کارو آماده کرده، مثلا 30 سر آماده کرده و انتظار داره اون شرکت پرتونگاری با هر چند گروهی که از نظر الزامات مجازه بزنه. پرتونگار خودشو موظف میبینه که این کارو بزنه چون ازش خواستن. شاید علیرغم میل باطنیش باشه، شما این که باید اینجا ورود بکنین و بدونین که کار محدودیت داره و امکان داره پرتونگار بره بالا، کار در ارتفاع انجام بده، جایی که شما گفتین نه، کارو جایی انجام بده که از نظر ایمنی مورد داره. بعضی وقتا تعداد سرجوش مشخصه و شرکت پرتونگاری به پرتونگاران میگه در شب اینقدر شما باید بزنین اگر کار آماده است و یه حد اقل هایی رو در نظر میگیره. پس امکان داره نفر پرتونگار محدودیت هایی از نظر کاری از سمت کارفرما یا
که قانونی هم هست اما خودشو ملزم میدونه، یا از سمت شرکت پرتونگاری یک قوانین داخلی معمولا میذارن. همه شرکت ها همچین چیزن، یک قوانین همونطور که طرحهای تشویقی زیادی هم دارن، مثلا بیشتر از این مقدار بزنن یک متراژ خاصی رو بهشون پاداش میدن. لطفاً به این موضوع خوب گوش کنین. هیچ پرتونگاری راضی به این نیست که برای کمبود تجهیزات یا نقصان تجهیزاتش با استرس منتظر این باشه که آیا نفر ایمنی پرتونگاری در به حراست ورودی متوجه میشه که این دستگاه خرابه یا نیست یا کمه. اینو مطمئن باشین اونقدر شأن و شخصیت داره که یک پرتونگار راضی به چنین چیزی نیست. این نیست که بخواد سر شب کسی رو کلاه بذاره. بس این همون محدودیت هایی که بهتون گفتم. شرکت میگه شما برو سر کار، حالا اومدیم شاید نفر کسی متوجه نشد، یا شرکت دقیقه 90 متوجه شده باشه که این دوزیمتر مشکل داره، این قطعه نیستش، اون گروه کلیماتو رو با خودش برده. بدبین نباشین. یه نیروی خیلی خوب، یک نیروی کار کشته، کاربلد، زبده نفر ایمنی پرتونگاری میدونه یه جور مواقع، مخصوصا در جنوب کشور که چند گروه پرتونگار در یک منطقه هستن، میتونه مخصوصا کارفرما، چون اگه کارفرما متوجه بشه همون دم در کارو میخوابونه، مخصوصا نیروهای کارفرما میتونن بگن که طبق پرمیت همیشه 1 ساعت 2 ساعت زودتر گروه پرتونگار ورود میکنن. ما 1 ساعت ورود به کار در پرمیت داریم و 1 ساعت شروع به کار که اینا رو در قسمت فصل پرمیت ها خدمتتون گفتیم. این از این جهته که نفر ایمنی کارفرما میتونه بگه که شما ورود کن و به واحد راست و نفر ایمنی پیمانکار بگه زمان شروع اگر گروه میتونن این دستگاه رو اضافه کنن، این دوزیمتر رو اضافه کنن که ادامه کار بدن، وگرنه به بیرون هدایتشون میکنه. این یک راه حل عملیه، چون که یک گروه دیگه امکان داره یک پتروشیمی مجاور یا دفتر مرکزی اون شرکت 1 رو 10 دقیقه فاصله داشته باشه، ایشون سریعا میره تهیه میکنه. و در نهایت جلوگیری از تنش کاری که در بیشتر فصلها ما اینو توضیح دادیم، باید از تنش‌های کاری جلوگیری کرد. 2 حالت داره، من اینو یه توضیح داره. اول حالت خوشبینانش رو بگم که دوستانی که سابقه زیادی در پرتونگاری دارن و نفر ایمنی پرتونگاری میشن، مخصوصا پیمانکار، چون قبلا خودشون پرتونگار بودن و در اون منطقه، ببینید پرتونگاران معمولا همدیگه رو میشناسن، از یه شرکت به یه شرکت دیگه میرن و چون جمع کوچیکی دارن همدیگه رو میشناسن. وقتی یکی از اونها توی سن خاصی مثلا 40 سال 45 سال میشه، نیروهای با تجربه بسیار مهمن، چون سرجوش‌های ریشوت میاد پایین‌تر، آمار ریشوت میاد پایین‌تر، در حوادث خیلی کاربردی هستن، تکنیکایی استفاده میکنن که معمولا جایی نوشته نشده و بر اساس تجربه خیلی از کارا رو انجام میدن، تکنیکا رو استفاده میکنن، آمارشون بسیار عالیه. اما یک جایی هست که بعضی‌ها از نظر بدنی نمیتونن ادامه بدن، وارد عرصه HSE پرتونگاری میشن. این دوستان موقع چک کردن دوربین ها و وسایل از روی دلسوزی تعاملی میکنن که بزرگترین خیانت به خود گروه پرتونگاره. همه ما زخم خورده از این هستیم که بعضی اوقات رفتیم گیربکس کرنک بنا به دلایلی، حالا اون فنرگیر کرده ما بین دستو گیربکس و غیره، سورس یا هولدر توی گایتیوب میمونه و عوامل دیگه. این دوزیمتریو که این دوستمون از روی رفاقت، از روی دلسوزی چک نکرده و گذاشته بیاد تو، اینجاست که باعث میشه یک پرتونگار عملاً حادثه پرتویی واسش ایجاد بشه که اگر اون آلارم میزد، همونطور که دقیقاً اینو در فصل حادثه ها میگیم و کاملاً موشکافانه هم گفتیم، این واقعا خیانته، چون که پرتونگار گناهی نکرده و شما الزامات رعایت کن. الزامات خیلی مهمه. پس یک مورد دیگه هم بگم که سریع رد بشیم. ببینید شب
یعنی هوشیاری کامل برای پرتونگار، چون پرتونگار باید کار در ارتفاع و روی زمین انجام بده. سایه ها خیلی زیادن، اون نور پروژکتوری که روی کار میفته سایه میندازه، تمام لوله ها سایهشون روی زمینه و غیره. همزمان کسی که داره اون حروف سربی کوچیک رو کار میکنه باید دقتش بالا باشه. کار در ارتفاع دارن، روی لوله راه میرن، روی تخته راه میرن. اگر اعصاب پرتونگار به هم بریزه، مثلا شما موقع چکن دستگاه و هر چیزی یه تنش ایجاد میشه، اعصاب پرتونگار خراب میشه، این شخص تا صبح فکرش درگیر میشه. اتفاق در پرتونگاری خیلی بده. چرا؟ چون که اگر پرتوگیری باشه، این پرتو با حواس پنجگانه قابل لمس نیست. اگر پرتونگار توی لوله رفته و شما میخواین با قطعه روی لوله محکم نزنین که سردرد بگیره بیاد بیرون درگیری بشه. شرجی رو مد نظر قرار بدین. واقعا گرما آدمو همونطور که توی قسمت پزشکی قضیه میگیم، گرما بیتاب میکنه، بی‌حوصله میکنه شخصو. این تنش ها باعث میشن که اون شب فقط یه گروه یا دو گروه که شما تا آخر پروژه این گروه رو میبینین و چشتون داخل چش اون گروهه، این تنش ها باعث میشه که کار اون کیفیتی که باید داشته باشه نداشته باشه. خب بریم سراغ اقدامات ضروری جهت رفع مشکلات کاری توسط پرتونگارات. حالا هرچی گفتیم راجع به دوستان ایمنی پرتونگاری صنعتی بود که امیدوارم ناراحت نشده باشن. حالا نوبت پرتونگاران عزیزه. خب ما شرح وظایف نفرات گروه پرتونگاری رو داریم. در فصل 4 ما شرح وظایف نفرات گروه پرتونگاری رو 0 تا 100 طبق رضایت و دستورالعمل‌ها توضیح دادیم. چیزی رو که باید اضافه کنیم اینه که پرتونگار باید مسائل ایمنی رو که نفر ایمنی پرتونگاری روزهای اول بهشون میگه و ازشون درخواست میکنه رعایت کنن. همیشه پرتونگارا میگن که نفر ایمنی پرتونگاری ما رو درک نمیکنه، کار در ارتفاع رو درک نمیکنه، ما عقب هستیم و مسائلی که فکر میکنه نفر ایمنی پرتونگاری اینا رو متوجه نمیشه. اما همین گروه، همین عزیزان، وقتی نفر HSC بهشون میگه شما کار در ارتفاع همچین چیزیه، حواستون باشه اینو نزنین، 2 تا تخته کم داره، و اون میگه نفر ایمنی متوجه نمیشه که ما باید این کار رو تحویل بدیم. دوست عزیز، همونطور که در روز اتفاقی وقتی که میفته نفر ایمنی میگه کمربند تو ببند، کلاه تو بذار، شیفت روز رو دارم میگه، و اون نفر سقوط میکنه و هر اتفاقی میفته، اولین چیزی که در رسانه ها، حالا تلگرام، واتساپ و بحث بازرسی، بحث اداره کار و بقیه چیزا پیش میاد اینه که نفر ایمنی کجا بود و چرا تذکر نداد. ببینید تذکری که داده میشه شما باید عمل کنین. کار نفر ایمنی همینه. همونطور که اون رعایت حال شما رو میکنه، شما هم باید این موارد رو در نظر بگیرین. خب شما دوست دارین برین توی لوله پانورامیک بزنین، درست، اما اون کار شما کاملا غلطه. وقتی شما به زور وارد اون یک سرجوشی میشین که کپ بسته داره و شما خودت به زور رفتی داخل، حالت خفگی به دست داده، قوانین کار در فضای بسته رو نقض کردی و نفر ایمنی وقتی به شما میگه بیاد بیرون و نمیذاره شما کار کنین، شما ناراحت میشی، در صورتی کار شما ناایمنه. در فصل 15 و تکنیک‌های پرتونگاری ما اینا رو کاملا توضیح دادیم. اطلاع رسانی سرپرست گروه و مسئول فیزیک بهداشت بسیار مهمه. نفر ایمنی پرتونگاری لازم نیست با همه پرتونگارا در ارتباط باشه، اما نفر فیزیک بهداشت، کارهای داکیومنتی، ما میدونیم که نفر فیزیک بهداشت به مقدار حقوقی که میگیره یا پارت تایم که کار میکنه معمولا حضور نداره و میان نفر با تجربه یا معرفی میکنن که در کار حضور داره و این شخص به عنوان سرپرست گروه در ارتباط با نفر ایمنی پرتونگاری. اما یادمون نره همونطور که در شرح حادثه و وظایف میگیم،
شرح وظیفه رو میگیم، نقش مسئول فیزیک بهداشت پررنگ ترین نقش در کار فعالیت پرتونگاری از همه بالاتر، از نفر ایمنی، از مابقی گروه، چون ایشون هم از نظر عملی هم از نظر تئوری باید سوار کار باشه و دوره حفاظت در برابر اشعه پیشرفته رو گذرونده. ما مبحث اطلاع رسانی سرپرست گروه و مسئولین فیزیک بهداشت هم داریم که این اطلاع رسانی رو باز تاکید میکنیم، چون این خیلی مهمه. باید گاهی اوقات نیروها رو جمع بکنه، صحبت بکنه، شرایط سایت رو توضیح بده. هر سایتی شرایط خودش رو داره، نفرات خودش رو داره، شرکت های همجوار خودش رو داره و نسبت به خروجی که داره گاهی اوقات منطقه بسیار ویژه میشه و از نظر حراستی، از نظر کارگری یه مقدار با هم فرق میکنن. دوستان، چیزی که ما داریم میگیم الان، شرح وظایف گفتیم، رعایت اصول ایمنی رو گفتیم، یه مبحثی است در آزمایشات و مشکلات پزشکی، اینا رو مطرح کردیم، اما چون اینو من به چشم خودم دیدم تکرار میکنم. کسانی که تازه توی این کار اومدن، مدرک پرتونگاری رو گرفتن، خواهش میکنم یادتون باشه، چون این اتفاق بارها افتاده، ترس از مکان بسته، فوبیای مکان بسته دارن، کار در ارتفاع دارن، نیرو بالا میره. شما میبینید وقتی کار روی زمینه داره کار میکنه، راحت میدو میبنده، فیلمو شوت میکنه، اما کار در ارتفاع میشه ترجیح میده که بره کارت بزنه. چرا؟ شما باید متوجه بشین، آقای مسئول فیزیک بهداشت، آقای سرپرست گروه، متوجه باشین که این نیرو چون که اول کار هست میره بالا، سرش گیج میره، اتفاق میفته، یا دستگاه دستش میفته پایین، یا متاسفانه خودش دچار آسیب میشه. توی فضای بسته این نفرستینش که ترس از تاریکی یا فضای بسته داره. اگر چشم آستیگمات داره، هم دوستان ایمنی پرتونگاری صنعتی و هم مسئول فیزیک بهداشت دقت کنه که کار در شب، کسی که چشماش آستیگماته به نور که نگاه میکنه یک حباب مثل اشک مانند میبینه، یه مقدار تار میبینه، وضوح نداره در دیدن، نور موقعی که به چشمش میخوره نور پخش میشه و محدودیت داره. ما اینها رو گفتیم، خیلی از مسائل دیگه هم بود که باید میگفتیم. دوستان، این کتاب رو اگر ما تبدیل کردیم به فایل آموزشی، به خاطر اینکه کتاب رو با اینکه 40% پایین تر از قیمت تمام شده که با خود مؤلف افتاده وارد بازار کردیم، بازم به نظر من گرون بود، با اینکه تخفیف رو شخصا دادم. به خاطر همین گفتم کتاب رو در قالب یه فایل آموزشی خدمتتون بدم. زحمت زیادی برای این کتاب کشیده شده و فایل‌های آموزشی. امیدوارم استفاده کنین. جاهایی که کمی تند صحبت میشه و در جلسات گفته میشه و خیلی از جایی توی کتاب به همین صورت مراوده‌ای من پیغام رسوندم، چون این کتاب کاملا تجربه محوره، از تجربه خیلی استفاده شده. سعی کردیم دستورات و الزامات رو دقیقاً و عیناً شبیه اون چیزی که توی قوانین و پورتال اومده همونطور میاریم و بعد اونا رو وارد کار میکنیم با تصاویر بسیار زیاد و مثالهای زیاد و عملی. از روی تصاویر رنگی کاملا توضیح میدیم. کتاب باید رنگی میبود تا ما داخل گایگر و دوربین پرتونگاری رو نشون میدادیم. پیچ به پیچ باید نشون داده میشد. بابت همین اگر سیاه‌سفید بود 1/3 قیمت میشد. در آخر جلسه ما بحث فرق پرتوکار و پرتونگار رو ببندیم اینجا، چون که شما امکان داره تو این دستورالعمل‌هایی که ما می‌نویسیم پرتوکار رو ببینین، واژه پرتوکار رو ببینین و پرتونگار رو هم ببینین تو اون دستورالعمل‌هایی که نظام قانونی اینا رو گفته. خب الان شاید برای شما پیش بیاد که پرتوکار چیه، پس پرتونگار قضیهش چیه؟ این کسانی که کلاً با منابع پرتو، اشعه و تماس مستمر و فیزیکی دارن کلاً پرتوکار گفته میشه. رادیشن ورکر.
که کلا گروه پرتونگار و گروه الف و ب رو شامل میشه. پس یک اطلاق کلیه. اگر ادبی تر بخوایم، کتابی تر بگیم، به شخص حقیقی اطلاق میشه که حسب وظیفه با منابع مولد اشعه به طور مستمر و فیزیکی در ارتباط باشه، که اینا شامل پرتوکاران گروه الف و ب میشن. گروه الف به شخص حقیقی اطلاق میشه که دوز سالانه اون میتونه از 0.3 حد دوز معادل سالانه تجاوز کنه. این میشه گروه الف. و اگر تجاوز نکنه میشه گروه ب، یعنی از 0.3 تجاوز نکنه میشه گروه ب. مثل عیوب گردی که، یا عیوب طول بلند که ما میگیم اگر طول برابر عرض اگر کمتر باشه عیوب گرد و اگر بیشتر باشه عیوب خطی ما بهشون میگیم توی تفسیر. اینم همچین چیزیه. پس پرتوکار شامل گروه الف و ب کلی هستش. اما پرتونگار، همون رادیوگرافر، ما میگیم که پرتوکارانی هستند که مجاز به شرکت مستقیم در عملیات پرتونگاری تحت اختیار دارنده پروانه جهت پرتونگاری صنعتی می باشند و این میشه پرتونگار. امیدوارم استفاده کرده باشین. این جلسه مهم بود قبل از اینکه ما بخوایم بقیه مسائل آموزشی رو بگیم. حرفای بیشتری هم بود، اما به خاطر اینکه باید جنبه قضاوت حرفا رو هم بسنجیم و یک طرفه به قاضی نریم، از تجربه ها و مواردی نگیم که دوستان کارفرما پرتونگار بگن که ما باید از خودمون دفاع کنیم. اگر در مورد کلیماتور میگیم، اگر در مورد تجهیزات حفاظت فردی میگیم، اینا چیزهایی بودن، حرفهایی بودن که خیلی‌ها باید دوست داشتن گفته بشه. من از پرتونگاران نگفتم از اینکه چه مشکلاتی دارن، از اینکه چه مشکلات صنفی دارن، چه دردهایی دارن که بگن این شبکاری ها چه بلاهایی سرشون میاره. جایی کتاب گفتم، اما واقعا دلم پر بود از اتفاقایی که برای گروه پرتونگاری میفته، از اینکه خوابشون هیچ وقت بر نمیگرده، چه اعصابی ازشون خورد میشه. روز که همه سر کارن اینا خوابن و هر اتفاقی میفته در سایت، موقعی که اینا خوابن نمیتونن از خودشون دفاع کنن، نمیتونن از اون ریشوتی دفاع کنن، نمیتونن بگن که شب چه اتفاقایی افتاد که ما این سرجوشو نزدیم. یا نفر ایمنی پرتونگاری نمیتونه بعضی از حقایقی رو بگه که باید بگه و همیشه پرتونگارا امکان داره دست اینا ناراحت باشن، در صورتی که اگر نفر ایمنی پرتونگاری اینا رو چک نکنه پس چه کار کنه؟ این چک لیستا رو چه کار کنه؟ هر کسی وظیفه‌ای داره. امیدوارم به هم احترام بذاریم، امیدوارم کار ایمن داشته باشیم. ما در هر صورت یک پروسه زمانی رو طی می‌کنیم تا بازنشستگی. بیایم بدونیم داریم با بدن خودمون چه کار می‌کنیم، با اعصاب خودمون چه کار می‌کنیم، کسی از دست خودمون ناراحت نکنیم و بدونیم که هیچ کس با کسی دشمنی نداره و اگر الزامات و دستورالعمل‌ها رعایت میشن، باور کنین امکان داره کسی 30 سال کار کنه و هیچ اتفاقی واسش نیفته، اما همون یه اتفاق باعث خطرات جانی بشه. ما همون یکی رو، ما بچهای HSE همون یکی رو مد نظر قرار میدیم. من یک پرتونگار بودم، هستم و خواهم بود، اما با توجه به این مشکلات تصمیم گرفتم این کتاب رو بنویسم. امیدوارم که استفاده بکنین، 12 جلسه رو ببینین. در پناه خدا و موفق باشین.